أحمدك يا الله كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومعلمنا وأسوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. از اللهی که بی‌مثل است، بی‌مانند است، از خداوندی که یگان مصلحتچی ندارد، نیازی به مصلحتچی هم ندارد، یک خدایی که نه پدر نه مادر نه اولاد با او نسبت داده نمی شود. اللهی که اگر همه قدرت ها، همه توانایی ها اگر جمع شوند هیچ وقت با قدرت و توانایی و برابر شده نمیتوند. خواهش ما همون است که خدای مهربان این جمع ما را جمع با خیر و با سعادت بگرداند و الله مهربان این ترددها و این خراجات هایی که از جانب اهل این خاندان شد، الله مهربان در عوض این آرزوها و مرادها و مطلوبهای اهل این منزل، اهل این اولاد الله مهربان برآورده گرداند و خداوند گذشتگانشان را رحمت و مغفرت کند. برادران ما که اکثریتش از اهل خاندان همیشه در مسافرتند، در غربتند، خداوند هر جا باشد در پناه رحمت اسمتش نگهبانشون باشد، خداشون را برار و برکت الله نصیب گرداند. و این بیگاه هم بعضی از کارهای نیک را که از جانب اهل این خانواده برای دستگیری این مردم و این محله و مخصوص بگیم جمع عموم را انشاءالله تحصیلش میرسد. خداوند اینها را به درگاهش مطلوب گرداند و در عوضش روحی گذشتگانشان خداوند شاد بگرداند. برادرای عزیز و گرامی، حقیقتا بسیار یک فرصت‌های مناسبه، این لحظه ها بسیار لحظه های مناسبی هست که اگر گوییم بعد این قدر ناز و ضیافت و این قدر مهربانی هایی که از جانب الله مهربان به بندگانش می شود، ما اگر گردی دسترخوان هم تا یک خواهی هر قدر بریم هیچ چیزی از بندگی اگر گوشزد نکنیم، اگر ما را آدم بی انصاف هم که بودن، آدم بی توفیق هم که بودن، جای خفگیش نیست. چگونه که حضرت رومی میگو نعمتش را میخوری هر روز و شب، کفر نعمت میکنی ای بی ادب. حقیقتا شب و روز از نعمتهای الله مهربان به غیر خوردن نعمتهای بی حسابی هست که ما استفاده میبریم. ما در عوض این اگر ما باز گوییم شکرگزاری نکنیم، بندگی خدا را ادا نکنیم، گفتی حضرت مولوی می شود که شما ای بی ادبا در عوض دادگی خدا کفران کرد. برای این الله مهربان می گفت ایزا زکرتنی شکرتنی و ایزا نسیتنی کفرتنی. اگر که جایی در کیازم کردیم معنای شکرگزاری مکنیم، اگر فراموشتون کردیم حقیقتا شما ناشکری یا کفران نعمت کردید. برادر عزیز و گرامی، میخواستم یک حدیثی را از پیامبر نازنین با سندها و با حجتهایی که
عزیزای خدا جمع کردن و گوش شما رسانیم. به گوش اندازیم که این پیامبر نازنین با ما چی مراجعت میکنه و از ما امتاش چی درخواست داره. زیرا که حضرت حقیقتا برادرای عزیز قرآن میگه حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. الله محمد رو به ما معرفی میکنه. اگر چند ماها که میشناسیمش، ما که الحمدلله اگر یعنی میدونیم که این شخصیت کی است، ما خدای مهربان از یک جهت دیگرش با آشنامون کرده که میدونیم که همین محمد بر شما کیست، کی هست؟ گفت حریص علیکم، بسیار در شما حریصه. حریص هم میدونیم حریص اصلا در مال دنیا هم آدم حریص میشود، در طلب علم هم حریص میشود، خب در هر یک کار دنیا هم آدم حریص میشود. ولی پیامبر میگه بر شما حریص بود. برای چی؟ حریص بود که ماها از چارچوبه بندگی نبراییم. حریص بر همین بود. حریص بود که ما از زمره امتایی که خصلت‌های درشت و رذیله داشته باشد، ما از زمره اونو نباشیم. میخواست که قدم ما در قدم حضرت باشد. میخواست که هم بندگی را هم حیات را مثل من سپری کنم. حضرت در همین حریص بود. این بالمؤمنین رؤوف رحیم، یا از صفاتهای خداوندن رؤوف رحیم، بسیار مهربان، این بسیار با ترحم. میگه پیامبر در نسبت شما ای امت انا همچنان بود. پس انا همین پیامبر نازنینه که برادران عزیز در ما و شما چقدر با ترحم بودن، چقدر حرکت میکردن که ماها از زمره امتان نیکی او باشیم. در امت گفتن مقصد خود ما خجالت نشیم. انا همون جناب پیامبر نازنین انا بر ما و شما میفرماید که حدیث مسلم است، جناب امام مسلم میاره با روایت حضرت امام ابو هریره. میگه حق المسلم علی المسلم ستون. برادر عزیز میگن مسلمان در بالای مسلمان 6 حق داره. یعنی مسلمان از یک مسلمان در 6 چیز قرض داره. یعنی حق‌هایی که شما به گردن یک برادر دارین یا برادر به گردن شما داره، اگر ادا نشوند، برادران عزیز شما پایمال حقی کردین، معنای همین را دارد که شما در پیشگاه الله مهربان گناهگاری برای این پایمال کردنی حق برادر مسلمان تا. برادرای عزیز من برای چی این حدیث اصلا به ذهنم آوردم؟ کم کمک میبینم که انا ترحممون و مهربانی هامون و یکدیگر غمخواری هامون بسیار کسته شده. رنگه که مسلمان در مسلمان دیگر ترحم نداره. من گاه این چیزها را در بعضی جاها میگم. بسیار از دشمنای دین و بیگانه ها بسیار شکایت ها میکنیم، ولی خودی هایی که از مسلمان های خودمان هستند جفاها و جبرها و بدبختی هایی را که در حق یکدیگر من روا میبینیم از اونها هیچ کمی ندارد. زین لحاظ وقتی مسلمان میگه بالای مسلمان حق داره، حقها را باید برادرای عزیز که ما ادا کنیم، اجرا کنیم. این حقها را پایمال نکنیم که وقتی که شما پایمال کردین این نافرمانی از اطاعت رسول. قرآن میگه و ما یطیع الرسول فقط اطاع الله.
اطاعت رسول اطاعت الله. حدیث پیامبر میگه و من یعصی الرسول فقط عصی الله. کسی پیامبرم که اگر عاصی شود عاصی شدن پیش الله است. اطاعت خدا، گناهکاریش گناهکاری پیش خدا. برای همین ماها در اینجا پایمال کردن حقوق یکدیگر در این حق ما نداریم برادران. این حق ما نداریم. سوره نمل خواندم، سوره مورچه آیت 18 و 19. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان و جنوده و هم لا یشعرون. برادر عزیز، مورچه چی گو؟ مورچه وقتی که همین گرنبستی آمدن لشکر حضرت سلیمان که احساس کرد در وادی، و چی گو که یا ایها النمل، و تمامی همو بگیم که محله و تمامی همسایه مراجعت کرد. ای همسایه گفت، ای برادرها، چون ادخلوا مساکنکم، سوراخی هاتون را بدرایید، خانکاتون را درآیید. لا یحطمنکم سلیمان و جنوده و هم لا یشعرون. اون مردک لشکرش خطی آمده است، بازی پایمال رو میکنه، میگذره میرود، اونها درک نمیکنن که در زیر این پایهای مقصد است شما مورچه ها هستید، برای داخل خانه شوید. مفسر گرامی چی میگه؟ میگه همین هر یک پرنده، هر یک چرنده، هر یک همین انسان در علاهیدگی همه میگه ملت هم، همه میگه ملت هم. میگه همین غمخواری که مورچه در حق برادراش کرد، اگر همین را امت اسلام امروز در حق یکدیگر کنند، بسیار مشکلات های امت امروز برطرف میشه. لیکن ماها برادرای عزیز برای برطرف کردن مشکلات یکدیگر اونقدر اهمیت پروایی نداریم. مفسرای گرامی میگه بین همین غمخواری را اگر فرزندی آدم داشته باشه، بسیار مشکلاتاتون برطرف میشه. همین یحتمنکم ولی یک معجزه قرآن ای برادران. همین کلمه یحتمن اصل ریشش از حتمه، حیای اتقیای میم. معنای حتمه چیه؟ شکستن. بین مورچه را گفت که برشین که سلیمان آمده است تا نشکنتون. برادرها معجزه قرآن ای میگن. میگه چرا مورچه نگفت که مقصد میکشنتون، پارتون میکنن، بلکه گفت که میشکند. امروز علم اثبات کرده است 80% بدن مورچه ای شیشه بوده. ببینید 80% همین وجود مورچه شیشگی بوده است. قرآن همین استفاده بوده است که مورچه گفت که یا نشکنند تا، یعنی مقصد اگر این از شیشه نمیشید، اینجا قرآن میگه که داخل شین که تو پایمال تا نکنه، بلکه تا نشکنند تا. این از معجزه های قرآن برادر عزیز که کلمه شکستن. امروز علم بزنین ولی همون تیل مروی بنایید در همین گوگل خودش میگه که ای کروشکا میگه تنش کروشکا میشکنه ما. ولی مقصد ما چیه برادرو؟ مقصد ما همینه که باید امت اسلام هم انامون غمخواری که هم مورچه داشت، امروز باید در بین ما هم غمخواری باید باشه. غمخواری برادرای بسیار خیلی زیاد داره بخدا. غمخواری این دست جمعیه. همه وقت بین پیامبر میگو که برکت الله در جماعته.
برکت الله در جماعت هست. این خاصیت های بد هم داره. وقتی که حالی برای چی ما در قرآن میخونیم؟ در سوره شورا و ما اصابکم من مصیبتین فبما کسبت ایدیکم و یعفو عن کثیر. خارجان سوره شورا اینجا خارج انشاءالله حضور دارد. هم باید که ما میشه و اسلام میکنید ایسوسون هم میریم بعد سرای ما هم خود انا میگه الله چی میگه؟ میگه که و ما اصابکم من مصیبتی، چیزی به سرتون میاد مردم، چیزی به سرتون میاد. تفسیر در بعد میگه از زندانیتون میکنن. تفسیر در میگه در تفسیر انوار قرآن که ایسه تفسیر جمع شده است این میره نگاه کنید در همین میگه زندانیتون میکنن، مقدسات های دینیتون های بین میبرن. میگه ببینید بسیاری چیزهایی که برای شما عزیز است یا یک اهل علم بسیار در بیتون عزیز است ولی مقصد چی؟ بی آب روش میکنن، شرمندش میکنن. میگه همش محصولی دست خودتون میکنه. میگه همین ای دست خودتون ای نیت های بد خودتون ای. قرآن همیره میگه، تفسیر همیره میگه. بود در دوام یاد چی میگه؟ و یعفو عن کثیر. الله گفته است ولی در بسیاری با بدبختی هایی که دارین اوش هم میبخشم. اگر به همه اونها ما شما را مورد عذاب و شکنجه قرار بدم شما یک عمر در درون الان پرابلم ای. یک عمر بسیار شما میبخشم. برای ما بسیار شرح توضیح زیاد نتونم. شما خودتون هر یک انسان باید که بله مثال چیز کنه که درست من مقصد آیین‌نامه دین در دستم هست لیکن با موافق آیین‌نامه دین نمیرم. قانون دین را پایمال کرده رفتیست. وقتی آیین‌نامه ما پایمال کنم، قانون ما پایمال کنم، الله مهربان قهرش ندید، غضبش ندید. یک قانون دنیوی را پایمال میکنی غضبش میاد، صد جریمه و جفا و مشکلات میاد. این قانون آسمانی در الله مهربان و غضبش ندید. زین لحاظ برادرای عزیز و گرامی شیخ سعدی را خدا رحمت کنه میگفت مسکین خر اگر چی بی تمیز است گر بار همه برد عزیز است. گاوان و خران بار بردار به زادمیان مردم آزار. حتی از آدمای مردم آزار جنابا این شیخ سعدی را خدا رحمت کنه اینها همین قدر احتیاط میکردن ایتری رنگ امروزه ما آدمای دغل درشتو نبودن ولی وقتی میدیدن همین کردارهای نادرست و همین رفتارهای ناخوب مانه مجبور میشیدن که بعد میگفتن که گاوان و خران باربردار به زادمیانی مردم آزار. همین مردمی که مردم آزار تیه دل مردم مقصد پاره کنه جفاهایی که در حق برادرش میکند از ایده یک گاوخر بهتره. گاوخر از او بهتر بیفتن. حضرت لقمان میگه بچهش چی گو؟ گو بچه مصلحت ما همیه که بهترین غذا را بخور. در بهترین بگیم امروز پلنی بگیم در بهترین پلنی خوب کن. در بهترین خانه زندگی کن. شش کو حضرت آخی از کجا ما بهترین غذا را میخوریم که ما فرزند تیم تو سرمایه مرا میدونی که ما از کجا خوراک بهترین یافته میخورم. حضرت لقمان برادرای عزیز شما میدونید که قرآن و چیش گو و اتینا لقمان الحکمت. ما لقمان را حکمت دادیم. این او صاحب حکمت بود. وقتی صاحب حکمت که بود در زیر هر یک گپش یک حکمت داشت. میگو بچه مراد از خوراک خوب مقصد ما گوشبریان و پلاو و منتو نیست. مقصد من این است که اگر تو با وقتش خوراک بخوری و با وقتش
و کم بخوری و در حالت گرسنگی بخوری وای بهترین خوراکه. حاضر من اگر بگایی در یک جا پلاو خوردگی باشم بیام در اینجا با همین بودنه بسیار با پیش بام که بیارن آخه هیچ مزه نداره. یکی همین من در حالت اگر همون گرسنگی و اشتهام بخورم هیچ وقت فراموش نمیکنم ازش. ولی بعضی آدم میگه ای من در یک جا همین یک کدو را خوردم به درجه با من او گرسنگیش بود اگر هم کدو را زیرم بیاره بخورم ندارم مزه را همون حالت در کی بود همون به یادش مانده و درست خوردگی ده با اون ساعتی در کاری خورده اگر کدو ده همه جای اخیر کدو ده و حضرت گفت این مقصدی من. دویم گفت من ترا گفتم در بهترین جای خواب کن. مقصدم این است که تو از زمره آدمای پرخواب نشد. همین وقتی خوابت آمد در بالای نمی یک کرپچن در بالای نمی یک گریم که خوابت بره به حد میگوی همیشه خوابی خشو کردم و برای رعایه کردی به همه وقتی در کارش خواب کردی. یعنی ساعت 12 یک در بیخ یک تلویزیون دیگه تا روزی تا ساعت 2 شب درست بعد سحر یک که خستنده همین خیلی وزبینی خیلی نمیدونی که وزبین تا چی حسابه. گفت اگر با وقتش خواب تکو بچه گفت وایم بهترین خواب. بعد گفت بهترین خانه چی؟ گفت بهترین خانه گفت دل مردم. خیستت تا خوب که بچه رفتار تا خوب کن مردم در درون دلش تو را نگه میدارن از اون که دل دوستت میدارن یعنی دل مردم خانه تو میشه. برای همین حضرت مولایی میگفت گر گل است اندیشه تو گلشنی. کدام تا نیتت نیکای مولایی میگه کدام نیتت نیکای میگه بچه تو اهل گلشنی جنتی تو موافق نیتت انشاءالله داخل جنت میشه. گر گل است اندیشه تو گلشنی ور بود خاره تو همه گلخنی. ببین اگر نیت نادرست دل بسیار تاریک دل بسیار سخت پر بغض کینه و حسد و بدبینی داری بچه مکه جای جنتی های تری نیست. او مولایی میگفت که جدی تو آدم بهشتش جای بود قدسیان کردن بهر او سجود یک گناه ناکرده گفتندش تمام مذنب برا بیرون خراب. یک گناه کرد حضرت آدم میگه گفتن ببرو که جای تری آدم ها نیست. تو طمع داری که با چندین گناه داخل جنت شوی ای روسیا. او درن میگه جای تری نیست. گر گلابی آدمی نیکنده شد به عطر نسبت میده گر گلابی بر سر جیبت زند ور تو چون بولی برونت افکنه. یکی بدنیت میگرن که بوله همین بوله ببین که یک جای بسیار جای تازه در نمی پرتویش دویم یک جای ابتدی پری خاک رو باو جای مثال بگیم ناخوب دا میبریم به پرتویش میگه آدمی بدنیت انا مثل بوله. حضرت علی میگه پیش پیامبر نازنین اومد شکایت کرد و حضرت گفت همین برادرم عمر نمیدونم این چی گپ باشه بین ما یگان چیزی نگذاشته لیکن دویم اهمیت میتون همین میگم یک بارک مقصد او اول سلام بته همین نه کوشش میکنم من سلام بتم هسته که گفت اگر همین خیلی بینیم یک کس حرکت دیم که ای او سلام شود او سلام نته ما سلام تیم دل مونده سخت میروه میگیم چی ما حرکت میکنیم حرکت نمیکنم. بعد پیامبر میگه گفت عمر فریاد کرد گفت عمر شکایتی برادر تا گوش کردی؟ گوش کردم. گفت چرا گفت مقصد ریایه نمیکنیم؟ گفت آخه حضرت خود نگفتی که این اول الناس بالله من بدأهم بالسلام. خودت گفتی حضرت که روز قیامت به الله نزدیکترین انسان آن کسی است که اول سلام تید. من کوشش کردم که این برادرم علی از زمره اونا باشه.
من کوشش کردم که نزدیکترین بنده به سوی الله روز قیامت برادرم علی باشد و الا برای من سلام دادن یا پیش دستی کردن چی مشکلات داره؟ چقدر در نسبت یکدیگر برادر عزیز خیرخواه بودن، نگاه های نیک داشتن. شاید میگه 1000 گنج عبادت برادران، 1000 گنج عبادت، 1000 خان کرم. ببینید 1000 عبادت ها دارم، هر روز هزارها دسترخوان کشاده دارم، 1000 گنج عبادت، 1000 خان کرم، 1000 طاعت شبها، 1000 بیداری، 1000 روزه ماه، 1000 خلوت سال. قبول حق نشود گر دل بیازاری. این هزارها بگر بر آزار دل یک برادر مسلمان برابر شده میتونه. برای این برادرها مقصد من هم چی است که از این حدیث که من ابتداعا گفتم که حق ها را میگم، ولی برای حق گفتم با مگرم پنجشنبه دیگه بیام. انشاءالله کفایت میکنه ولی میگه یک نقطه بس است اگر شعور است ورنه جو چراغ پیش کو است. یک قصه به یادم آمده، حضرت در موطأ امام مالک یک نفر ده نامش طفیل ابن ابی ابن کعب. میگه این حضرت بچه همین حضرت عمر میگه تو فریاد میکرد عبدالله میگه یک پیش ما بیا. اینا امام مالک در کتاب موطأش ورده. میگه میرفتم پیشش میگرفت که ما بازار میدونم. همین لبی بازار که سلام داده که میرفت تا آخری بازار میبرمده میومده. خیاب رفتی، دو بار رفتی. بعد میگه تو میره حضرت آن نگاه میکنم هیچی نمیخری. السلام علیکم السلام علیکم با هم ابراهیم میریم آخی چی گفت؟ یه طفیل آدم شکندارک بوده. بعد میگه حضرت عبدالله بودش که صاحب شکم تو از پیامبر شنیدگی نیستی که پیامبر نازنین گفته است که والذی نفسی بیدی قسم به خدا لا تدخل الجنة حتى تؤمن ولا تؤمن حتى تحابوا اولا ادلكم على شيء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم. گفت نشنیده ای صاحب شکم پیامبر چی گفت؟ گفت قسم به خدا که جنت فقط و فقط مسلمان میدروید، غیر مسلمان هیچ کس جنت نمیرود دیگر. یک. دو لا تدخل الجنة حتى تؤمن ولا تؤمن حتى تحابوا. دویم چی گفت؟ گفت قسم به خدا گفت ایمانهاتون نور ندارد، ایمانهاتون قوی نیست تا زمانی که ای مسلمان اختا دوست نداری. تا مسلمان اختا دوست نداری پیامبر قسم خورده سای میگه ایمان نور مکنه میگم به ایمانی. زیرا ایرا مفسرها و محدثا معنا کن که یعنی ایمان نور نداره، ایمانی مستحکم نداری. یعنی یک ایمان هست ولی ایمانی که در شمال هم میلرزه، در گرما هم مقصد گرمی میزنش، در خنکی هم سرما میزنش، همین خیلی یک ایمان داری تو میگن. بعد چی گفت؟ گفت اولا ادلکم علی شیء اذا ببین فعلتموه تحاببتم. حضرت علی چقدر عجایب درسی خشروما میته. میگه ای امتی من بفهمانمتون که با یک عملی که اگر انجامش بدین صدقاً اگر انجامش بدین یکدیگر تا دوست میداریم. یک سیر هست گفته است اگر از صدقاً انجام بدین یکدیگر تا دوست میداریم. گفتن چی ازت؟ گفت افشوا السلام بینکم. به خاطر خدا یکدیگرتون دستاتون بگیرید السلام علیکم و رحمت الله. گفتم مقصد با دل صاف با یکدیگر سلام کنید در بینتون الله محبت پیدا میکنه. بگذار محبت های ما برادر عزیز این مردک عبدالله طفیل به همین خاطر سلام دادن که تا محبت ها زیاد شد. چقدر حرکت های زیاد میکردن. یا مردک بسیار زنی بد داشته ایرا کبایر در میاره. جنابی ذهبی میارش در کتاب کبایرش
میگه از زن مردک چه زنکی گنده داشته خیازی خدا میدونه زنکی خوبم داشتن هم تینه هازی رامو همون زموده هم تری بده چه زنی گنده داشته بجان زده مرده همین افگارش کرده که همین خونه دوران هم که می اومد پیش ده هستم که باشه نمیخورده خراب خزان زیق بعد مردم یا رفیقای خوب داشته ای حضرت چی گفت میبینیم نمیخوری نمینوشی خنده هم نداری یک آدمایی که مبتلای همین بلا باشن ممکن به قدری گپ برسن کسی نداره تری زنی گنده نمیفهمه چیه مقصد چی گپه آدمی باشه میدونن نباشه نمیفهم برای همین شخصا زنی بد در سرای مردی نکو اندرین عالم از دوزخی بود کسی زنی گنده داره در همین عالم علاقه دوزخ همین جای بعد برادر عزیز ما باشید حالا یک کفتن کفتنی خیلی نمیشه این رفیقی خیلی نمیشه میکنن که همین علت همین آزاری زنک بوده بعد میگنش که ما در تا یفتیم جورا این زنک هم خداوند در همین پشتی نخون نکویده شکر خدا پر آخی های تو یک مرده که با تقوای مثال پاک دامنی خوب بهترین زنم میویم چه این مسئله ده این ما مسئلیت ما همیه من این مرده میگه که یک خدا برکت نتیره این قرد عقل میگیره این قرد عقل میگیره بود این چیزان در ذهن ما آمد لیکن بدی کار در ایه که این زن ما شو زنی گنده های این بینیهایت این ای گنده دا با گنده های برای همین من نمیخوام که ایره طلاق کنم پگه هم مسلمان دیگه بگیرش همین حالی که من دارم همین حال با سری گندم شد من ایره نمیخوام بگذار همین وزبینی را من خودم برداشت کنم ولی برادر مسلمانم این چیزا مقصد نبینه ببینید برادر همین چیزا در این خدامون است چه که همترین نیت ها در ما هست همترین مقصد ها مثال در پیش ما هست انامینا باشه برادرها مشکلات امت حقیقتا برطرف میشه لیکن نباشه در گمانامون در نیتامون بدبینی باشه حالمون بد میشه و خدا خوب نمیشه الله مهربان همه تانا تنیسی با آن چه که شویدیم خدای مهربان توفیق عمل کردنش نصیب کنه مهر و محبت و یکدیگر فهمی و احترام خدای مهربان شعار همه ما برادر مسلمان بده بازم گذشته مادر خدا مغفرت کنم در این خاندان خدای مهربان فیض و برکات نازل فرماید اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه و ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه یا الله سلام علیکم.